لو کوربوزیه، معمار بزرگ فرانسوی قرن 19 میگه با شور و عشق میتوان از سنگ بیجان شاعرانگی آفرید. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. در این جلسه ما میخوایم به یکی از اجزای مهم ساختمان یعنی دیوارها بپردازیم. تمام نکات مربوط به لایه بندی دیوارها گفته میشه. همچنین اگر تا این لحظه کانال الهام آرکن لایف رو هنوز سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان سابسکرایب کنید، دکمه نوتیفیکیشن رو بزنید که جلسات آینده رو از دست ندید. اگر جلسه قبلی رو ندیدید، لینکش رو در بالا میذارم و همچنین در دیسکریپشن و همچنین لینک کانال یوتیوب الهام آرکن لایف رو در دیسکریپشن میذارم تا دسترسی کامل به تمام آموزش ها داشته باشید. همچنین نکته مهمی در آخر ویدیو گفته میشه، حتما تا آخر ویدیو ببین. خب بریم اولین قسمت آموزشی دیوارها رو شروع کنیم. بدون معطلی let's jump into it. خب دوستان، امروز میخوایم مبحث دیوار رو با هم داشته باشیم. وارد پروژه خودمون میشیم. اوکی، وارد فرست فلور میشیم. نکته که اینجا من باید خدمتون عرض کنم میگه قبل از اینکه شروع به آموزش دیوارها کنم، یه سری عکس ها رو میخوام بهتون نشون بدم که در این عکس ها نکات مهمی از لایه بندی دیوارها رو ذکر میکنم. بریم هم دیگه عکس ها رو ببینیم. خب این اولین عکس. همونطور که میبینید از چند لایه متفاوت تشکیل شده. این قسمت اصلیش که کور فیسش هست، نگاه کنید این کورش هست، قسمت استراکچره که میتونه آجر یا بلوک سفالی یا بلوک سیمانی باشه. این قسمت نازککاری خارجیه که با فینیش 1 نشونش میدیم. این قسمت نازککاری داخلیه که با فینیش 2 نشونش میدیم. نازککاری خارجیمون ببینین از مثلا میتونه از هر چیزی تشکیل شده باشه، سنگ، متال یا هر چیزی که نازککاری خارجیمون داره، بتون و یه لایه ایترمال داره که عایق هواست، یه لایه رطوبتی داره ایزولیشن، و البته این لایه ایزولیشن و لایه ایر ترمال نسبت به سازه تغییر میکنه. باید ببینیم که اون سازه این عایق ها رو لازم داره یا نه. و بعد اینکه در قسمت نازککاری داخلی میبینیم که فینیش فیس داریم که این قسمت فینیش فیس رو با فینیش 2 نشون میدن که میتونه رنگ باشه، کاغذ دیواری باشه، چه میدونم سنگ باشه، هر چیزی که استفاده میشه داخل پروژه. دوباره یه ارترمال داریم، یه عایق هوا داریم و حتی اینجا میتونیم بازم عایق رطوبتی داشته باشیم. بریم رو عکس دوم. عکس دوم از مقطع اگه نگاه کنیم، خود دیوار رو از وسط اگر ببینید، اینجا توجه بفرمایید، از وسط به 2 نصف تقسیم کرده. میبینید این خط مشکیه که این دقیقاً وال سنتر لاینه. این خطی هست که یه ذره تم قهوه‌ای داره، نقطه یه خط و نقطه است، در واقع توی عکس مشخص نیست. خط و نقطه کور سنتره که دقیقاً در وسط کور قرار داره. این هچی که میبینید این هچ آجره، درسته؟ هچ آجر اینجا نشان دهنده استراکچرمونه، یعنی این کورمونه، دقیقاً کور اصلی هسته مرکزی مونه. اینم خط وسط هسته مرکزی. اینم نازککاری خارجیه و از این طرف نازککاری داخلی رو داریم. و در نهایت در این عکس شما ادیت تایپ رو میبینید در قسمت پراپرتیز که فینیش اکستریور داره و فینیش اینتریور داره. این هچه اینجا میبینید هچ آجر کور اصلی مونه که در بین کور باندریا قرار داره، استراکچره که میتونه همون آجر و اینا باشه و اینم ترمال ایجه. بریم داخل پروژه که ببینیم این لایه ها رو ما چجوری میتونیم اضافه و کم کنیم. رویت رو باز میکنیم، وارد پروژه میشیم.
بچه قبل از اینکه شروع کنیم درسته که وارد پروژه خودمون شدیم ولی بیایم یک دور یونیت ستاپمون رو چک کنیم از طریق تولبارها که بدونیم دقیقا مسیرش کجاست. خب بچه ها وارد تب منیج میشیم، میریم وارد پالت ستینگ میشیم و از اینجا این علامت همون یونیت ستاپ ماست، پروژکت یونیت، و از اینجا میتونید ببینید همه چی رو تنظیم کنید که الان برای ما لینکسمون روی متره. اوکی. بریم وارد تب آرکیتکچر بشیم، وال رو میزنیم، وال رو باز میکنیم، وال آرکیتکچر میزنیم، یه بیسیک وال انتخاب میکنیم. اوکی، یه وال اینجا من میکشم. بچه ما وال رو دقیقاً در فرست فلور کشیدیم، چرا ما نمیتونیم اینجا ببینیم؟ نکته‌ای که اینجا من میخوام خدمتتون عرض کنم در قسمت پراپرتیز صفحمونه. از حالت دیوار میایم بیرون، اگزیت رو میزنیم چند بار و وارد پراپرتیز میشیم. پایین که میایم یه قسمتی داریم به اسم اکستند که کراپ ویو، کراپ ریژن ویزیبل داره. بچه‌ها اگه این کراپ ویو یعنی این کراپ ویو روشن باشه، تیکش فعال باشه، شما میتونید اینجاها رو بگیرید و گسترشش بدید تا یه مساحت گسترده تری رو نشون بده. یا نه میتونید کنترل زی بزنید، میتونیم کراپ ویو رو حذف کنیم و بقیه موارد موجود در صفحه رو بتونیم ببینیم و در گاهی مواقع با یه مشکلی که روبرو میشیم کراپ ریژن ویزیبل نیست و ما نمیدونیم که کراپ ریژن اینجا حضور داره. ما دیوار کشیدیم، نه دیوار رو میبینیم نه کراپ ریژن رو میبینیم. وارد پراپرتیز میشیم، کراپ ریژن رو ویزیبل میکنیم، برمیگردیم تو صفحه، میبینیم که کراپ ریژن حضور داره. بچه اینا رو من نکته هاییه که در طول پروژه میگم بهتون، لطفا نکته برداری کنین، اینا خیلی مهمه، در هنگام کار خیلی ازش استفاده میکنید، یعنی ممکنه که با این مشکلات مواجه بشید. من کلا تیک کراپ ویو رو فعلا برمیدارم، ویزیبلش هم برمیدارم که نباشه. مورد مهم دیگه ای که اینجا وجود داره در اکستند ویو رنجه، از 3 قسمت تشکیل شده: تاپ، کات پلین، باتم. بچه این کات پلین همون برش 1/3 که ما میزنیم. اوکی. باتمش هم که مشخصه از 0 و 0 شروع میشه. خب تاپش نمیتونه از کات پلینمون کمتر باشه، یعنی اگر شما بیاین تاپ رو یک عددی کمتر از کات پلین بدید بهتون ارور میده. اوکی، پس همیشه تاپ باید عددی بیشتر از کات پلینمون باشه. مثلا ما 2 متر و نیم میدیم. حالا این ویو رنج چیه؟ یعنی دید ما از بالا رو نشون میده، میگه از چه فاصله ای شما میتونید به پایین نگاه کنید. اوکی، اینم از تغییرات و تنظیمات مهم اینجا. اوکی میکنید. خب دوستان بریم سراغ دیوارمون. میریم وارد ادیت تایپ دیوار در قسمت پراپرتیز میشیم. اینجا یه قسمت پریویو داریم که با این قسمت با این دکمه باز و بسته میشه. ممکنه بعضی وقتی باز میکنم برای اولین بار این پریویو رو نداشته باشم. خیلی راحت میایین روی این پریویو میزنین و نمایی از دیوار رو ما اینجا داریم. یه دیوار ساده انتخاب کرده بودیم، درسته؟ بیاین یه دوپلیکیت بگیریم، اسمشو میذاریم exterior wall. اوکی. میریم قسمت ادیت استراکچر. وارد ادیت تایپش میشیم، میبینیم که کل دیوار اختصاص داده شده به استراکچر، ولی خب ما میخوایم یه دیوار خارجی با لایه بندی های متفاوت داشته باشیم. میایم که این لایه ها رو بهش بدیم. اول از همه میایم یه متریال به این استراکچر میدیم، مثلا متریال آجر میدیم. بریک رو سرچ میکنیم، بریک تا خوبه، اتفاقا بریک خوبم داره. میایم ازش دوپلیکیت متریال ان اسید میگیریم،
که تمام اسیدها و متریالش، یعنی تمام خصوصیاتش انتقال داده بشه به متریال جدیدی که ما میسازیم. اسمشو میذاریم مثلا structural brick. brick. اوکی. رنگش از اینجا میتونیم تغییر بدیم. اگه دوست داریم رنگ تیره تری یا روشن تری باشه یا هر رنگ قهوه‌ای، تم قهوه‌ای باید داشته باشه دیگه، درسته تغییر میدیم. بیایم هچش هم عوض کنیم، بذاریم رو هچ بریک. اوکی. رنگش هم که مشکی اوکیه. رنگ خود سنگم که خود آجرم که قهوه‌ایه اوکی میکنیم. استراکچر رو ساختیم بچه ها، ولی ضخامت استراکچر خیلی زیاده. ما میخوایم حدودا دیوارمون، یعنی همون کری که بهتون نشون دادم که با هچ آجر بود، 15 سانت باشه. اوکی. حالا میایم یه لایه اضافه میکنیم. میخوایم لایه های اکستریور رو بسازیم. اینسرت رو میزنیم و با دکمه های آپ اند داون میتونیم این رو حرکت به بالا و پایین بدیم. آپ رو میزنیم میفرستیم بالا. گفتیم اکستریور جزء فینیش 1 هستش. فینیش 1 رو میزنیم، میریم یه لایه ملات ماسه بدیم. اگه یادتون باشه جلسه‌های گذشته لایه ملات ماسه رو ما ساختیم. میریم همونو میاریم سرچ میکنیم، اینا اومد و همین ملات رو، همین متریال رو با همه این خصوصیات بهش نسبت میدیم. اوکی. پس ما اینجا یه لایه چی استفاده کردیم؟ ملات ماسه، درسته؟ این باید یه تیکنسی داشته باشه. ما میایم حدوداً به ملات ماسه فکر میکنم 0.3 کافی باشه. اوکی. لایه بعدی رو اضافه میکنیم. اینسرت، رفت بالا. بچه ها یه نکته‌ای که اینجا وجود داره، هر لایه‌ای که به لایه های خارجی اضافه میشه جزء فینیش 1 و هر لایه‌ای که به لایه های داخلی اضافه میشه جزء فینیش 2 حساب میشه. مثلا ما میخوایم بهش یه نمای آجری بدیم. دوباره بریک رو سرچ میکنیم، این بریک رو انتخاب میکنیم، دوپلیکیت متریال ان اسست میگیریم و اسمش رو میذاریم بریک فساد. خب رنگش خیلی تیره است بچه، یه مقدار عوض میکنم، یه ذره برم رنگ روشن‌تر که یه رنگ بهتری به ما بده. اوکی میکنیم. کات پترنمونم میذاریم رو بریک. اوکی میکنیم. اینم که باید مشکی باشه، خودش رو حالت مشکیه. اپلای و اوکی. این هم برای فسادمون. بچه میخواین یه لایه ترمال ای هم اضافه کنیم. اینسرت رو میزنیم، ترمال ای باید بیاد پایین، یعنی قبل از ملات ماسه. داون رو میزنیم، میذاریم زیر ملات ماسه و بهش ترمال ای میدیم. بچه ها بیایم به ترمال ای یه متریال بدیم. ای رو سرچ میکنیم، از ای روش رایت کلیک میکنیم، یه دابلیکیت متریال ان اسست بهش میدیم و اسمشو میذاریم ترمال ایر. میریم داخل گرافیک. در گرافیک بیاین یه رنگ مناسب تر بدیم که نمای بیشتری تو پریویو داشته باشه. یه آبی تیره تر میدیم نماش بیشتر باشه. اوکی میکنیم. پترن هم که نداره. اپلای و اوکی. ما اینجا لایه ترمال ایرمون اضافه شد ولی هنوز تو پریویو نداریم. چرا؟ چون بهش تیکنس یعنی ضخامت رو ندادیم. مثلا ترمال ای رو من حدودا 2 سانت میدم. اوکی. میبینید در پریویو هم اضافه شد. بریم قسمت چی رو بسازیم؟ اینتریر. اینسرت رو میزنیم و میاریمش پایین. یه لایه ملات ماسه به اینجا میدیم. اول اینکه اسم اینو میذاریم رو فینیش 2. دومین مورد اینه که شما اگر اسم دقیق متریال رو بدونید که با چه حروفی نوشته شده، فاصله داره، نداره، کاما داره یا نداره، یعنی
اسم صحیح و درستش رو بدونید میتونید تایپ کنید. اگر ندونید میتونید از اینجا، مثلا ما الان متریال ملات و ماستا رو قبلا داریم دیگه، میتونیم کپی پیست کنیم. پس کنترل سی کنترل وی میکنیم و بهش چی میدیم؟ ضخامت. همون ضخامت 3 سانت رو اینجا به ملات ماستا سیمان میدیم. یه لایه دیگه اضافه میکنیم و میاریمش پایین. این لایه گچ برگه. گچ رو سرچ میکنیم، اصلا داریم. اوکیه. دوپلیکیت متریال میگیریم، اسمش رو میذاریم همون جیپسام. شما میتونید فارسی هم اسم بهش بدید، همونطور که از قبل گفتن. رنگش رو بریم بذاریم روی یه دونه سفید که بهتر نشون داده بشه و بقیهش اوکیه. اپلای. اوکی. تیکنس ندادیم. برای گچ برگمون هم یه لایه 2 سانتی میدیم. خب مونده آخرین لایه که لایه رنگ، یا اینکه کاغذ دیواریه، یا اینکه میتونه سنگ باشه، هر چیزی که مد نظرتونه داخل پروژه. میاریمش پایین، فینیش 2 رو بهش نسبت میدیم. اینجا فینیش 2 بود. میریم یه متریال بهش بدیم. متریال رنگ اینجا پلاستیک نشون میده. اینا اینجا یه پلاستیک داریم ولی مشکیه. بیان یه دونه نیو متریال بسازیم. create new material. اسمشو بذاریم rename. اسمشو بذاریم plastic color. میریم وارد appearanceش میشیم و میریم داخل asset و اینجا پلاستیک رو سرچ میکنیم. یه پلاستیک وایت، یه رنگ سفید بهش میدیم. خب رنگ رو بهش نسبت دادیم. توجه کردین ویندوی که باید بزنیم. میبندیم اینجا رو، وارد گرافیک میشیم. میایم اینجا یه رنگ سفید مایل به طوسی بهش میدیم که یه مقدار با گچ برگمون متفاوت باشه. حتی میتونید رنگ های دیگه هم همینجا بهش بدید. مثلا به یه رنگ دیگه بدیم، مثلا ببریم رو مایه های بنفش کم رنگ. میخوایم بیشتر پیدا باشی، یه ذره پر رنگ تر. اوکی. اینجا بهش کات پترن میدیم. کات پترن پلاستیک. اوکی میکنیم. اینو مشکی میذاریم که بیشتر پترنمون مشخص بشه. اوکی میکنیم. اپلای. البته اینم اگه مشکی کنیم بد نیست. اوکی. اپلای و اوکی. و رنگ هم دادیم ولی ضخامت هنوز ندادیم. یه ضخامت 2 سانت هم بابت رنگ میدیم. لایه رنگمونم ببینید اضافه شد. ببینید وقتی شیفت رو بگیریم لایه های مختلف رو میتونیم کامل مشاهده کنیم. ببینید بچه اینجا لایه بریک فساد رو بهش ضخامت ندادیم. مثلا بریکمون باشه حدوداً 3 سانت. الان بریکمون هم میاد اینجا. دیدین هر چی که ضخامت بدین تو پریویو نشون میده. الان ما همه چی داریم. این الان کور مرکزیه که با بریک ساخته شده. این ترمال ایرمونه. این ملات ماس سیمان. اینجا یه ملات ماس سیمان داریم، یه لایه گچ برگ داریم، یه لایه رنگ داریم و تمام. اوکی میکنیم و اکستریر بار ما ساخته شد. اوکی. بریم نمای 3D. یه ذره با شیفت و ببخشید کنترل و موس میریم جلو. میبینیم یه ذره اسکرول کنم. این دیوار ماست. بیایم یه برش ازش بگیریم. بریم تو فلور.
دوستان از این قسمت سکشن قابل دسترسیه، میزنیم از پایین به بالا یا بالا پایین فرق نمیکنه، یه سکشن میگیریم، میتونیم بازه دیدمون رو وسیع‌تر کنیم، میتونیم کوچیک‌تر کنیم، این دست خودمونه، میتونیم نمامون رو برگردونیم یعنی دیدمون رو عوض کنیم جهتش رو با این فلشی که اینجا هست و وقتی که یه اسکیپ بزنیم و دابل کلیک کنیم روی این حالت دوربینی که اینجا هست سکشنمون باز میشه. خب این سکشنمون بیایم بذاریم رو حالت ریالستیک، اگر رو حالت میدیوم بذاریم ببینیم بچه ها اینجا یه گزینه ای داریم، ببینید اینجا دیتیل لول کورسه که اگر کورسش رو حالت میدیوم بذاریم به صورت کاملا دیتیل کل دیوار رو به همون نشون میده که این هسته مرکزیشه، این قسمت اینتریور و این قسمت اکستریورشه و همه چی رو با دیتیل کامل به همون نشون داده. دوستان به آخر این ویدیو رسیدیم. در این جلسه آموزش دیدیم که چجوری دیوارها رو به لایه‌های مختلف تقسیم بندی کنیم، به لایه‌ها متریال بدیم و همچنین بتونیم به هر کدوم از لایه‌ها ضخامت بدیم. با تنظیمات اصلی پنل اکستند در پراپرتیز کاملا آشنا شدید و براتون توضیح دادم که اگر در این مورد دچار مشکلی شدید چجوری بتونید این مشکل را حل کنید. نکته مهمی که میخواستم در آخر ویدیو خدمتتون ذکر کنم اینه که شما میتونید کات پلین رو هم تغییر بدید، فقط باید به این نکته توجه داشته باشید که کات پلین نمیتونه عددی پایین تر از تاپ باشه. جلسه دوم ترسیم وال به زودی آپلود میشه، پس لطفاً اگر هنوز سابسکرایب نکردید حتما همین الان سابسکرایب کنید. این جلسه رو به خوبی تمرین کنید و لایه بندی ها رو کامل و با دقت یاد بگیرید. متریال دادن و ضخامت دادن رو یاد بگیرید و تمرین و تمرین و تمرین شعار همیشگی من. بچه ها اگر مشکلی داشتید حتما در کامنت ها ذکر کنید، من پاسخگو هستم و ممنون میشم که ویدیو من رو برای دوست مهندست شیر کنید. مرسی که تا اینجا همراه من بودید. خدا نگهدار.